أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم المن يا قديم الإحسان، أين صدرك الجميل، أين عفوك الجليل. امام سجاد علیہ السلام فیقبس دی دعای شریف بیانک پروردگار عالم خطاب بن کسل ملت. یا عظیم المنی لد ذات پو کہ کوئی فیق پوی نعمت پو چھغوینا. یا قدیم الاحسان لد ذات پو کہ کوئی احسان پو دن پینا. این سترک الجمیل پروردگارا یری الیخمو این میود پی گناه کنزبا یود پی پردو گریود. این عفوک الجلیل یریز گناهگار کن لا بخشش با یود پی یری دی چغو بخشش پو گریود. این فرجک القریب یرین یمور مشکلات فقن الله آسان باید پی دین یمور آسان بگریود. این غیاثک السریع پروردگارا یری شخمو گاسو چیک مشکلات فقسیود نا استغاثہ بکنونی شخمو استغاثی کلے بی صفات بگریود. این رحمتک الواسعة یری فلچن میود پی رحمت پگریود. این عطایاک الفاضلة یری رنچن میود پی شزد کنگریود. این مواهبک الهنیئة یری گوارا این میود پی بخشش کنگریود. این صنائعک السنیة یری بہترین این میود پی انعامات کنگریود. این فضلک العظیم پروردگارا یری چغو عظیم این میود پی فضل پگریود. این منک الجسیم یری چغو این میود پی نعمت کنگریود. این احسانک القدیم یری احسان دن ید پید پی احسان کنگریود. این کرموک یری زنگ پگریود. یا کریم لد ذات پو کی زنگ پو یاشی پینا بهی یری دی صفت کریم زریک فاستنقذنی غیل نجاتوں وبرحمتک فخلصنی دون یری رحمت پوی زریکا غیا خلاص بوس. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم أجمعين.